خب تاریخ فرهنگشون اینا رون مناطق مثل بیت المقدس مثل مکه. بله ببینید اینا مناطقی است که به اصطلاح سابقه دارن، سابقه بسیار طولانی هست. خب مثلا یه جای مثل آمریکا سابقه ای نداره، سابقه یه دو سه قرنی خب بیشتر که نداره. بنابراین در واقع بحث سابقه است که این ماجراها شروع شده و بیشتر دریافت ها، بیشتر مسائل از این نواحی صورت گرفته. و بعد به هر حال یک جایی میبینی که مهد یه قضیه میشه، بالاخره یه جایی باید مهد بشه. اگه اونجا بشه میگیم چرا اونجا شده، اگه اینجا بشه میگیم چرا اینجا، اگه یه جای دیگه. بالاخره هر ماجرایی رو معمولا در سطح بشری از یک نفر شروع شده، یک نفر شروع کرده، همیشه بعدها گسترش پیدا کرده. خب حالا اون یه نفر بالاخره باید یه نفری باشه دیگه. اگه این باشه میگن چرا این شده، اگه اون باشه میگن چرا اون شده، اگه در این مملکت باشه میگن چرا اینجا، اگه در اون مملکت باشه میگن. خب بالاخره باید یه جایی شروع میشده و خب حالا وقتی شروع شد این میشه پایه‌گذاری، میشه مهد. و اون قوم میبینید که از چیز دسترسی بیشتری به اون مسئله در واقع برخوردار میشن و مستفیض میشن. و این یه چیزیست که دیگه وجود داشته، وجود داره و هست. و اون قوم بیشتر و بهتر میتونن در واقع اون مسئله رو درکش کنن. الان یه آمریکایی خودش رو بکشه مثل ایرانی نمیتونه تار بزنه، خب امکان نداره. و یه ایرانی شاید نتونه مثل یه اروپایی مثلا فرزند یه قطعه کلاسیک رو فرزند میتونه، از نظر نوتی میتونه، از نظر مود درونی اشکال داره. توجه میکنید؟ یه مثلا شما مثلا میگین که میگن سوهان قم، باقلوای کجا، نمیدونم چیه کجا، یعنی خب مگه بقیه نمیتونن که. ولی در واقع به این به نظر میاد که این دیگه تو گوشت و پوست و استخون و نمیدونم چیشون، ژنشون هم حتی این قضیه تاثیر گذاشته. خب اینا یه چیزایی هست. و بعضی جاها میبینید که با مسائل مختلف، حالا موسیقی باشه، عرفان باشه، چی باشه، اون وقت به خاطر اینکه بنیانگذاری هایی که شده، اون بنیانگذاری ها تأثیر گذاشته و مسائل بعدی رو راحت تر کرده و بهتر جا انداخته.